سلام. امروز یه دونه پنکه سقفی برای ما اومده. مشکلی که داره خب میبینیم که هیچ ارتباطی برقرار نمیکنه این سرا با هم، این سر با این سر و این سر با این سر. خب سیم پیچش رفت. اولین کاری که میکنیم این یه چابون میندازیم یا کاتر، این نوار دورش رو باز میکنیم به کمک پیچ کشتی. باید اول این سه تا پیچش رو باز کنیم. سلام. انقدر سفته که با پیچ بند باز نمیشه. از پیچ کشتی ما از قبل این میلش رو در آوردیم. خب الان برای باز کردنش یه وسیله ای که بتونیم بندازیم بینش، مثلا هم میتونه دنباریک باشه، هم میتونه آچار باشه، یه چیزی که بره لای درسش. پیچ کشتی رو میندازیم بین این دوتا درس. خب پیچ کشتی دو سو یه مقدار فشار میدیم که درزش باز بشه. درزش که باز شد یک دونه آچار کوچیک میذارم اینجا که درزش رو نگه داره. درزشون بسته میشه وقتی پیچ کشتی رو برمیداریم، درزش بسته میشه. ادامه مسیرم همینجور میندازم، باز میکنم، یه آچار دیگه میندازم داخلش، پیچش رو از توش در میارم. همونم میام اینجا کاریه مقدار این پنکه از این پنکه هایی که زائده خیلی مزخرفی اینجا داره، مقدار سرعت کار ما رو میگیره، باید اینو بازش کنم. خب اینو نیم دو کمتر میچرخونیم. خب اینو بالاخره درش آوردیم. الان کار بر ما راحت تر میشه. خب ببین یه نکته خیلی مهمی که وجود داره، این آچار رو نباید زیاد فشار بدی داخل، ممکنه بخوره به سیم پیچ و سیم پیچت رو پاره بکنه. اگر دقت بکنی من فقط سر سه تا آچارمو گذاشتم داخل. یه مقدار سعی میکنم بالا پایین کنم که جای بلبورین رو بهتر آزاد بشه. خب از یه قسمتی که بیشتر بازه
من دنباریک همو دهنشو باز میکنم. این یکی از روشایی که من دارم کار میکنم. خب دهنه دنباریک رو باز میکنم، آروم سعی میکنم گشادش کنم، یعنی فاصله بین دوتا بلوارین رو بیشتر، همینجور که فاصله رو بیشتر میکنم یه دونه آچار رو بزرگتر میگیرم که مترش کلوفتره، درز رو بهتر پوشش. دوباره این ور همین دوباره اینو فشارش میدم، گشادش میکنم یه آچار خب یه لحظه گوشی افتاد. خب این آچار بزرگه رو که گذاشتم، الان نوبت این آچار بزرگ است. یه مقدار دقت کنید موقع کار، ممکنه یه دفعه بعضی ها بلبلیگا اذیت میکنن، راحتی در نمیاد. یه دفعه موقع کار ممکنه یه صدای خیلی زیادی بشنوید از این که یک دفعه بلبرینگ از جا بلبرینگش بازو خارج میشه، انگار مثلا ترقه چیزی زدن. نترسیم. خب آچار رو انداختم. آها تمام شد. خب یه نکته ای که هست، اول بلبرینگ رو میچرخونم، بلبرینگ رو میچرخونم، میبینم یه مقدار گیر داره، یه صدایی میده. این یعنی چی؟ یعنی اینکه بلبرینگش مشکل داره. خب پنکر که باز کردیم اولین چیزی که چک میکنیم بلبرینگشه. بلبرینگش خرابه. از کجا متوجه میشیم؟ بلبرینگ وقتی داره میچرخونیم بلبرینگو، قشنگ این استحکاک زمخت یا سخت گونه ای که بلبرینگ با بدنه ساچمه با بدنه بلبرینگ ارتباط برقرار میکنه کاملا میتونی حس کنی. جدای از این هر روز ظاهرش هم متوجه میشی. مرخص نیست، کار میکنه، ولی بهتره که بلبرینگش عوض بشه، چون دیگه بستگی به سلیقه مشتری داره بخواد عوض بشه یا نشه. خب یه دونه آچار میگیریم، این هسته خارجیه. دقت کنین پنگه سیستم کارش چجوریه. دو تا بلبرینگ روی سیمپیچ یا هسته وجود داره که هسته ثابته و بدنه به دور سیمپیچ میچرخه، سیمپیچ به دور بدنه نمیچرخه، بدنه به دور سیمپیچ میچرخه. خب ما میخوایم این بدنه رو در بیاریم که بتونیم هسته رو در بیاریم. یه دونه علامت گذاری میکنیم که اگر خواستیم ببندیم جاشو بدونیم. یه خط میندازم اینجا روی هسته بیرونی و روی بدنه پنکم یه علامت میذارم که بدونم این باید اینجا نستش. یه دونه آچار میگیرم آروم و با دقت این زمینی میکشم بیرون، یه ذره هم از این ور میکشم بیرون. از 4 طرف باید آهسته میکشیم بیرون تا هسته قشنگ در.
اینجوری که در آوردیم برعکسش نمیشه، همینجوری میذاریم یه گوشه. به کمک یک چکش بلبورینگ رو میگیریم. اینقدر میزنیم با کاسه زیری پنکه هم در بیاد. حالا یه نکته دیگه هم که اینجا وجود داره، شما رنگ سیم پیچ رو نگاه کنید. این که رنگش برگشته مشخصه اینه که سیم پیچ جریان کشیده است، سیم پیچ آسیب دیده است. ولی اینو که میبینی رنگش کاملا رنگ مسه، اوکیه، هیچ مشکلی برای این سیم پیچ پیش نمیاد. پنکه، سیم پیچ پنکه یک سر مشترک داره. بذارین با شکل براتون قشنگ بکشم. خب سیم پیچ پنکه به این صورته. سلام. یه سر مشترک سیم میاد اینجا، یه سر مشترک داره. خب این سر مشترک سیم پیچه که این سیم پیچ و این سیم پیچ توسط این سر و هم دیگه وصل میشه. حالا یکی از این سیم پیچ ها، به فرض مثال این سیم پیچ استارت هست، این سیم پیچ اصلی خازن، ما فرض میکنیم این خازن، یه سر خازن به سیم پیچ استارتمون وصل میشه، یه سر خازن به سیم پیچ مشترکمون و یه سر استارت و یه سر اصلی میره توی برق شهری N و L. خب حالا ما پنکمون رو تونستیم باز کنیم. پنکمون رو باز کنیم. الان باید قطعی کلاف سیم پیچ رو بتونیم پیدا بکنیم به کمک مولتی متر و تست بازر یا تست دیود یا بوق. میایم مسیر رو کامل چک کنیم. اول یه نگاه به پنکه میندازیم ببینیم اصلا سوختگی سیم، منظورم اینکه سیم ذوب شدگی سیم چیزی پیدا میکنیم یا نه. سعی میکنیم با دقت کلافا رو نگاه کنیم. خب ظاهرا چیزی به چشممون نه. با سیمچین این بعضیا نخ میبندن، بعضیا بستن کمربندی میزنن، بعضیا وارنیش حرارتی میزنن. بالاخره هر چیزی که داره این باید باز بشه. آروم باز میکنیم چون سیمش ممکنه پاره بشه. از نقطه‌ای هم که بخواد بد پاره بشه دیگه باید یه کلافه هست.
خب سر مشترک رو ما چجوری پیدا مثلا میخوایم بکنیم روی خود همین پنکه؟ ببین سر مشترک اون سریه که یه کلاف از این یه رشته سیم از این کلاف بیرونی میره داخلش و یه رشته سیم از این کلاف داخلی میره داخلش. شما میتونید خیلی راحت با دقت متوجه بشی. خب ببین این سر کلاف بیرونیه. از کجا متوجه شدم؟ از اونجایی که یک دونه سیم رفته داخلش. کلا پنکه 3 تا سیم ازش خارج میشه. آها ببین ما اینو که دادیم بالا توی فیلم نمیدونم خوب دیده میشه یا نه، یه حالت کپک سولفات اینجا روی این سفیدیه رو میبینین روی سیم پیچ. این یکی از نقطه ضعفاییه که ممکنه باعث قطعی پنکه شده باشه. با مسواک آروم یه مقدار مسواک میکنیم. ظاهر سوخته‌ای داره. بله یه دونه سیمش هم قطع شده، یه کلاف سیمش هم قطع شده. این سیما خیلی خشکن به خاطر حرارت زیادی. آها این که اصلا کلن قطعه، سیم رو اسمش همونجا حرکت میکنه. این سر مشترک رو من پیدا کردم. خب یه سیم از این، یه سیم از این سر مشترک. سر مشترک یه سر مشترک رو پیدا کردم. سیمش آلومینیوم به شدت آشغال. خب الان باید دقت کنم که چون هم خشکه هم چسبیده. اینو آزاد کردم. هویه‌مو بزنم به برق. حتی قبل از این که هویه‌مو بزنم به برق باید به کمک یک کاتر یا یک چیز تیز سیم پیچ رو تست کنم. یه مقدار از لاک روی سیم پیچ رو برمیدارم و یه مقدارم از لاک روی این رشته سیم رو فشار ندین، ممکنه سیم رد بشه. با دوباره با تست بازر یه سرش میزنم به این. خب یه سرش میزنم به این که راه نمیده. بله خدا رو شکر این سرش وصله. حالا این به این. این کلاف قطعی داره. حالا باید قطعی کلاف رو پیدا کنیم. اول باید به سختی زیاد متوجه بشیم که خب این سیم که تنش لحیمه اوکیه. باید متوجه بشیم مسیر سیم پیچ از این بره یا مسیر سیم پیچ از این بره، که از مبدأ باید دنبال کنیم. خب مسیر سیم پیچ چجوری که متوجه شدیم به سمت حاد ساعت گرده، یعنی ساعت گرد نیست، اینطوری نیست، برعکس ساعت گرده. از اونجا شروع میشه میاد به اینجا. خب ما چیکار میکنیم؟ ما میایم مثلا روی این کلاف یه دونه سیم رو پیدا میکنیم که بالاتر، با بقیه سیما کمتر ارتباط، شلتره نسبت
یه مقدار با کاتر روی این تگرشته رو خط میدیم که لاک روش بره، بتونیم پراپ مولتیمترمون رو روش بذاریم. خب پراپ مولتیمترمون رو روش میذاریم، یه دونه به این میذاریم. خب متوجه شدیم که از این مسیر از اینجا، یعنی 1 2 تا 3 تا 4 تا 5 تا 6 تا 7 تا 8 تا کلاف همچنان با هم راه دارن. خب میریم 2 تا کلاف جلوتر یه دونه رشته سیم پیدا میکنیم که اونم یه مقدار شلتر از بقیه باشه. میتونیم حالا یه رشته دیگه بریم جلوتر، ولی خب من چون ظاهرش اینجوریه فکر میکنم که مشکل از اینجا باید باشه. میام نزدیک خود کلاف، نزدیک سر کلافی مقدارشو میچینم، یه پراپ مولتیمتر هم میذارم روی اون قسمتی که چیدم و بله حدسم درست شد. سیم پیچ از این مسیر اوکی. ما میتونیم یه کلاف جلوتر هم بیاییم، هرچند سیاه کرده میتونیم یک کلاف یه جایی رو پیدا کنیم که به نفع خودمونه. 2 تا کلاف رو از مدار حذف میکنیم. با حذف کردن 2 تا کلاف از مدار پنکه همچنان به کار خودش ادامه میده. با یه دونه رشته سیم من اینجا پیدا کردم، یه مقدار خراشش دادم، خوبی هم به برق آماده لاین کاری. آها تا اینجا هم پس یعنی کلاف دومی سالمه، فقط کلاف اولی مشکل داره. من سرمو میارم جلو دوربین بیشتر به خاطر اینکه بتونم یه سیم خوب پیدا کنم. چرا میگم سیم خوب؟ شما تصور کنید که مثلا میگم ما سیمو از اینجا بچینیم، چون نمیدونیم کلاف سیم پیچ چجوری بسته شده، سیمو مثلا از این قسمت بچینیم در صورتی که ممکنه سرش اینجا باشه. ما باید سیمو از وسط بچینیم، قدرت مانور زیادی سر این سیم پیچ نداریم. خب همین سیمی که پیدا کردم مثلا دیگه ولش میکنم، بهانه دستش نمیدم. همین سیمی که پیدا کردم رو سعی میکنم بلندش کنم. آها پاره شد. خب سرشو میارم بالا، اون سرشم میارم بالا. خب دوباره به کمک مولتیمتر یه سرشو میزنم به سر مشترک، یه سرشو میزنم به این ور. بله به این ور ران. اون سپی سوخته. ببین یه نکته الان پیش اومد، یه سرشو زدم به سر مشترک، این سیمی که در آوردم رو از وسط قطع کردم. یه سر زدم به این سرش میبینم راه میده، یه سر میزنم به اون سرش میبینم راه میده. این اتفاق نباید بیفته. این به خاطر چیه؟ این به خاطر اینکه اون سیم از داخل اتصالی کرد. پس ما باید بیایم یک کلاف عقب‌تر. ما اومدیم یک کلاف عقب‌تر، سیمو بلند میکنم، یه مقدار سیم چیده شد، دقیقا اون چیزی که میخواستم اتفاق افتاد. یه مقدار لختش میکنم با کاتر، یه سر کلاف. خب میبینی به این راه نمیده، اما به این راه میده. اونی که راه نمیده رو اصلا کلن حذف میکنیم. پس ما 2 تا کلاف رو حذف کردیم.
خب من عذرخواهی میکنم، مشتری اومد برای من، یه لحظه مجبور شدم قبل. خب داشتم میگفتم ما یه سر کلاف رو پیدا کردیم، سر کلاف داخلی و سر کلاف بیرونی، اونا رو پیدا کردیم. حویه به برق، سر مشترک رو این سیمش خیلی خشکه، ما خیلی هم سوسولن این سیما، باید یه جوری باهاشون برخورد کنیم که قهر نگیرتشون. خب آروم آروم از این ور میارم، این یه دونه رو هم میارم روش میذارم، این میشه سر مشترک. این سیم داره از اینجا میشکنه ظاهرا. خب دو تا سر سیم پیچ رو با هم میچسبونیم، یه مقدار روغن رحیم میزنیم، روغن که زدیم خب این نمیدونم مشخص میشه یا نه. اینجا من یه مقدار یه لکه هست روغن لحیم زدم، میخوام سر مشترک سیم پیچ رو با لحیم. خب سر مشترک رو به هم لحیم کردم. حالا این سیم رو که سیم خروجی سر مشترکمون هست لحیم کنم به این. بچه ها دقت کنین که باید این کار رو با حوصله انجام بدین و با دقت. چرا؟ چون اگر 1% سر کلاف سیم مسیتون قطع بشه، شما باید دوباره تلاش کنین تا سرشو پیدا کنین. خب الان این لحیم نمیگیره بهش، خاطر اینکه سیمش خیلی قدیمیه. البته یه کوچولو گرفت، یه کوچولو گرفت. حویه روش نگه بریم. این کار درستی نیست، باید سرشو بچینیم، یه مقدار روغن لحیم حالا بهتر. خب الان سر مشترک رو
الان مولتیمترمون رو بر میداریم. البته خب یه کاری نکردیم، این کار رو باید انجام بدیم. مولتیمتر رو بر میداریم، میذاریم روی سر مشترک. سیم مشکی ما سر مشترکه، سرش الان پیدا نمیدونم. مشکی رو میگیریم، بله ارتباط داره. سیم یه سیممون راحت کنیم. خب درسته، بله. سیم پیچ اصلیمون بس شد. خب الان میخوایم بریم سیم پیچ مشترک. خب درسته، میخوایم بریم اون سرمون رو وصل کنیم. برای این که اون سر رو بخوایم وصل کنیم یه کار ما حساسه، چون سیم کوتاه بهش نمیرسه. از این برای کلاف سعی میکنیم. خب اشکال نداره، سیم از اینجا میچینیم، آروم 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 اینو میچرخونیم تا یه جوری از توش در بیاد. این که از توش در اومد، ادامه این اینقدرم خشکه. آخ پارش اشکال نداره، همه چیز جبران پذیره. سرش یه مقدار میچینیم، اینو باید به این وصل کنیم. حالا چجوری؟ از تو ابزارامون یه تیکه سیم مسی پیدا میکنیم، اینقدرم کافیه. این سرش رو یه مقدار با کاتر میزنیم که لاکش بره، لاک روی سیم پیچ. اون سرش هم همین کار میکنه، میزنیم توی روغن لحیم. سر سیمو بلند میکنیم. وای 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 وای، دو تا سر سیمو با هم لحیم میدیم. این سر هم همینطور. چون قل قدیمی داشت، قل قدیمی یه مقدار مقاومت میکنه در برابر لحیم کردن، به خاطر همین مجبور شدیم سرشو بچینیم. خب این همینطوری. بعد این سیم مسی رو به یه شکلی که بهش بر نخوره لحیم میکنیم به سر این.
دوباره به کمک مولتیمتر که سیم مشکی سر مشترک ماه و قرمز استارت ماه بله وصل شد، داره عدد 244 رو به ما میده که طبیعیه و اینم داره 167. خب ما با مشتری تماس گرفتیم، مسئله بولبرینگ رو اعلام کردیم، ولی خب خود مشتری نخواست بولبرینگ تعویض بشه، ولی قاعدتا بولبرینگ باید عوض بشه. سیما رو آروم جا میزنیم. خب سر پیچشم بولبرینگش بد صدا میده، ولی خب مشتری نخواست تعویض بشه دیگه. هر موقع که داریم میبندیم، هر پیچی که بستیم یه دور اینو میچرخونیم برای اینکه 1% ممکنه تو فاصله بین هسته و هسته داخلی و هسته بیرونی خیلی کمه، شد مثلا 1-2 میلیمتر فاصله داشته باشه، ممکنه مانع چرخش راحت پنکه بشه. خب همین پنکه داره راحت میشه. آروم میذاریمش پایین. ابزارمون رو جمع میکنیم. خب دسته خارش هم میذاریم که اگر 1% در چرخش و لرزشی که پنکه به وجود میاره مهره باز بشه، این خار باعث میشه که مهره از توی پیچ نیفته و یه سرسفید مشترک. آره سیم پیچ اصلیه، سیم پیچ قرمز ما سیم پیچ استارت، یه دونه استارت مستقیم میخوره به برق. خب یه دونم که مشکی ما سر مشترکه، این هم مستقیم میخوره به برق.
یخکاری. خب میخوایم الان پانکر رو بزنیم به برق و ازش تست. چیزایی که میشنویم ماله پنکه ما درست شد. فقط میمونه یه چیز، اونم بستن این زائده مسخره. و یه نکته دیگه هم که یادم رفته بود، این درزشو که باز کردیم باید دوره با لنز یا نوارچسب یا هر چیزی که قابلیت بستن داره ببندیم که حشره حوض نکنه داخلش بره، گرد و غبار داخلش نره. تمام شد.